تو این سوال میگه که یه نازل داریم که از نازل داره آب خارج میشه و نازل با سرعت ثابت، سرعت زاویه‌ای ثابت اومگا داره حول نقطه او دوران میکنه. یعنی این اومگا سرعت ثابت هست، سرعت دورانی ثابت هست. پس من میتونم بنویسم اومگا یا تتا دات برابر با اومگا و ثابت هم هست، مساویه با کنستانت یا ثابت. و میگه که قطر نازل با ضریب 2 توی مقطع بین مقطع A و B عوض میشه. قطر نازل با ضریب 2 عوض میشه. میدونیم که چون قطر با ضریب 2 عوض میشه، پس سرعت آب در نقطه A اگر V باشه در نقطه B 4 برابر میشه، 4V. پس سرعت آب اگر در نقطه A برابر با V باشه در نقطه B برابر با 4 تا V خواهد بود. و البته این سرعت هم ثابت هست، یعنی سرعت V هم ثابت، سرعت V هم ثابت هست. حالا صورت سوال میگه که سرعت و شتاب آب رو، ذره های آب رو هنگامی که از نقطه A حرکت میکنه یا از نقطه B حرکت میکنه به دست بیارید. پس ما در حال حاضر توی اینجا یک نازلی داریم که آب ازش داره خارج میشه و خود نازل هم داره دوران میکنه. میدونیم که اگر سیستم مختصات رو به صورت قطبی در نظر بگیریم، توی سیستم مختصات قطبی روابط مربوط به سرعت و شتاب به این شکل هست که V اگر به صورت برداری بنویسم، بردار V برابر هست با R دات ای R به اضافه R تتا دات ای تتا. این معادله، این رابطه مربوط به سرعت هست. و رابطه مربوط به شتاب به چه شکلی هست؟ رابطه مربوط به شتاب هم به این شکل هست. R دبل دات منهای R تتا دات 2 در جهت شعاع به اضافه R تتا دبل دات به اضافه 2 تا R دات تتا دات در جهت تتا. خب حالا برای این سوال در نقطه A اطلاعاتی که داریم به این شکل هست. در نقطه A R یا فاصله برابر با L هست. پس در نقطه A میتونیم بذاریم R برابر با L. ضمناً سرعت در این نقطه، سرعت V در این نقطه برابر هست با R دات یا تغییرات آب در جهت شعاع که مقدارش هم ثابته، یعنی مقدارش ثابت خواهد. اگر مقدارش ثابت باشه پس R دبل دات برابر با 0 هست یا شتاب نخواهیم داشت. ضمناً مقدار تتا دات هم برابر هست با اومگا. مقدار تتا دات برابر هست با اومگا. پس مقدار تتا دبل دات برابر با 0 هست توی مقطع A. توی مقطع B چه اتفاقی افتاده؟ توی مقطع B R برابر با 2L هست. پس اینجا میتونم بنویسم R برابر با 2L. مقدار سرعت یا مقدار R دات برابر هست با 4V. پس R دات هست 4V. مقدار R دبل دات 0 هست چون سرعت ثابت بود. مقدار تتا دات همچنان برابر هست با اومگا و مقدار تتا دبل دات هم برابر با 0 هست چون ثابت. خب حالا میتونیم مقادیر سرعت و شتاب رو توی نقاط A و B پیدا کنیم، چون روابط رو هم اینجا داریم به این شکل و اطلاعات رو هم برای نقطه A و B دارم. پس برای نقطه A من می نویسم نقطه A. برای نقطه A V A سرعت در نقطه A برابر هست با، خب سرعت در نقطه A برابر با R دات ضرب در ای R دات رو داریم برابر با V. پس میشه V ای R به اضافه
آر تتا دبل دات آر رو داریم ال، تتا دبل دات رو داریم تتا دات رو داریم اومگا. پس میشه به اضافه آر اومگا ای تتا. این مقدار سرعت برای نقطه آ. شتاب به چه شکلی هست برای نقطه آ به صورت برداری اگر بخوام بنویسم؟ شتاب هست آر تتا آر دبل دات رو داریم مقدارش رو 0، پس این ترم 0 میشه و میشه آر ضرب در تتا دات به توان 2. آر رو داریم ال، تتا دات رو داریم اومگا. پس میشه منهای با ال اومگا، منهای ال اومگا به توان 2 ای آر در جهت آر به اضافه با خب ترم بعدی هست آر تتا دبل دات، آر تتا دبل دات، تتا دبل دات 0 هست، پس این ترم 0 میشه، حذف میشه، به اضافه 2 تا آر دات تتا دات. آر دات رو داریم وی، تتا دات رو داریم اومگا. پس میشه به اضافه 2 تا وی اومگا ای تتا. این معادله ها یا روابط مربوط به سرعت و شتاب برای نقطه آ. برای نقطه B هم به همین ترتیب عمل میکنیم. برای نقطه B وی B برابر هست با آر دات ای آر. آر دات هست 4 تا وی، پس میشه 4 تا وی ای آر به اضافه خب آر تتا دبل دات رو داریم 0، پس این ترم حذف میشه، به اضافه آر اینجا رو باید بذاریم آر تتا دات، آر رو داریم 2L، تتا دات رو داریم اومگا. پس میشه به اضافه 2L اومگا ای تتا. 2L اومگا ای تتا. برای آ یا بردار شتابش هم به همین ترتیب. آ میشه آر دبل دات که میشه 0، اینجا این ترم حذف میشه، منهای آر تتا دات رو آر رو داریم 2L، تتا دات رو داریم اومگا. پس میشه منهای با 2L اومگا به توان 2 ای آر. برای ترم بعدی تتا دبل دات 0 هست، تتا دبل دات 0 به اضافه 2 تا آر دات تتا دات. آر دات رو داریم 4 تا وی، تتا دات رو داریم اومگا. پس میشه به اضافه با 2 ضرب در 4 وی، پس به اضافه 8 وی اومگا ای تتا. این هم معادله های مربوط به سرعت، روابط مربوط به سرعت و شتاب به صورت برداری برای جریان آب در نقطه B.